بینندگان عزیز با سلام به شما، امیدوارم تا این لحظه رو به خوبی و خوشی پشت سر گذاشته باشید و اوقاتی رو که امروز با هم هستیم اوقات بهتری داشته باشیم. امروز جمعه 14 آپریل 2017 میلادی و برابر است با 25 فروردین ماه 1396. کم کم حاضر بشید برای انقلاب جدید. 11 اردیبهشت آقای رضا پهلوی از شماها خواسته که برید انقلاب کنید، ایشون رو شاه کنید و ایشون هم بیاد شما رو خوشحال کنه. کجا برید من نمیدونم، کی برید من نمیدونم، چیکار کنید من نمیدونم. خودتون تماس بگیرید با آقای رضا پهلوی، ازشون بپرسید که چه باید کرد. اجازه بدید من صفحه فیسبوک رو با دوستانی هم که روی صفحه فیسبوک مردم تیوی ما رو میبینن شیر کنم و اینجا هم بنویسم سوربی با مردم. چه روزی هست؟ 14 آپریل 2017. کجا هستیم؟ USA، United States of America، که خیلی ها باور دارن اگر United States of Europe هم اروپا هم درست بشه وضع دنیا خوب میشه و بالانس میشه. اون به اصطلاح اتحادیه اروپا متاسفانه نتونست این کار رو انجام بده. حالا امیدوار باشیم که United States of Europe، نمیدونم با رفتن انگلستان، شاید حتی ایرلند و اون کشور دیگه چیه اون بالا، اونها هم جدا بشن از اروپا. باید صبر کرد و دید. عجله کار شیطونه. اون وقتا هم میگفتن خیلی عجله نکن، عجله کار شیطونه. امروز با خانم دکتر بهیه جیلانی خواهیم بود. ساعت 2 است، ساعت 3 بعد از ظهر وقت واشنگتن، 9 شب به وقت فرانسه، تا با ایشون درباره موضوعات مختلف من جمله انتخابات آینده ایران صحبت کنیم. صحبت از انتخابات شد، دیگه از این خنده دارتر نداریم. البته خندمون معنی اون شعری هست که میگه خنده تلخ من از گریه غم‌انگیزتر است، کارم از گریه گذشته است، از آن میخندم. بذارید براتون نشون بدم. با دوستمون شروع کنیم، آقای هوشنگ امیراحمدی که چندین بار تا حالا تلاش کردن، ثبت نام کردن و هر بار اونها توی ایران ایشون رو کنار گذاشتن، ولی امسال مثل که فعلا قسمت اولش داره خوب انجام میشه. ببینیم که اگر فرصتی بشه با خود ایشون بعدا مصاحبه‌ای داشته باشیم، اینها برای من و شما بگن که چگونه هست. این عکس ایشون هست با شادی و خوشحالی، نوشته ثبت نام کاندیداهای ریاست جمهوری در روز سوم، ثبت نام هاشمی تبا، هوشنگ امیراحمدی و قرضی، ثبت نام دست جمعی یک خانواده. قرضی بعد از ثبت نام شعار من اجماع ملی و حمله به بیکاری است، یسر ایران، امروز پنجشنبه، فلان فلان. من دارم دنبال اون میگردم که ثبت نام دست جمعی چی؟ یعنی اونها هم مثل ترامپ میخوان خودشو، دخترش و دامادش بیان رئیس جمهور بشن؟ چرا نه؟ اگه تو آمریکا اون ماجرایی بود، گفتن که نمیدونم ازدواج با عمه حلاله یا حرومه، گفتن نمیشه، گفت ما کردیم و شد. حالا این ماجرای آقای ترامپ، ترامپ خودش آمده و میگه که دخترش و دامادش هم باید باشن و اونها هم جزوی از چیز هستن، جزوی از این ادمینستریشن، یعنی دم و دستگاه حکومت آمریکا هستن. امروز چند تا فیلم خیلی قشنگ و به قول معروف مشتی براتون گذاشتیم که روز جمعه نشون بدیم. شما دیدید که همینجوری که توی کلیساهای آمریکا یه سری پسرهای جوانی به عنوان اسمشون یادم رفته، دیدین شمع میگیرن دست و نمیدونم عصا میگیرن دست و میان و میرن و اینها، توی ایرانم یه سری پسرهای جوان موقع نماز خوندن اونها از اون یا اقامه یا اقامه میگفتن، اقامه فکر کنم درست،
در صورت این یکی خیلی جالبه با هم ببینیم. معمولا خب اینا صداشون خوب بود، به روایتی من شنیدم که آقای معینم از اینجا شروع کرده، حالا هیچ اشکالی نداره، چیز به اصطلاح تصویر کیفیتش خیلی بده، از تلویزیون ما نیست، خدای نکرده امکان نداره که ما اشکالی داشته باشیم، حتما از دوربین و از تلویزیون، از این فیلم ها که اینقدر دست به دست میگرده تا به دست ما برسه از اونهاست. پس با هم ببینیم که این آقای جوان، این پسر جوان در ایران چگونه با این صدای خوبش اقامه میگه. از آن فرم کنه، از آن موقعی که میخونن که بیان، وقتی اینها میان برای هماهنگ کردن اینها که مثل یک ارتش واقعا بالا و پایین بشن، به اصطلاح شخصی وای میسه و اقامه میخونه. بفرمایید. ببینید که خیلی قشنگ وقتی که مطمئن میشه همه نمازگزاران سرشون رو روی سجده گذاشتن، ایشون هم شروع میکنه به رقصیدن، شاید به فکر آیندهشه، میگه خب من که صدای خوبی دارم، یه رقصیم تمرین کنم، شاید خواستم فردا بیام کالیفرنیا بشم رقاص خواننده، چون خوانندگی تنها کافی نیست، باید رقاص باشی و خواننده، یا خواننده باشی و رقاص تا بلکه موفق بشی. و اما یه فیلمی هست دو سه روز گذشته نشون میده، یه مصاحبه این آقای بشار اسد عقب افتاده کرده، چون باید آدم عقب افتاده باشه، دکتر چشم باشی، بعد بیای حکومت رو به این مکافات نگه داری، آقا ول کن برو دنبال کار زندگی. در هر صورت آمده گفته که بابا اصلا من مواد شیمیایی رو مردم نریختم، ما رفتیم یه جایی رو منفجر کردیم، شانس بعد ما اونجا مواد شیمیایی بوده و مردم رو سوزونده و چنین و چنان. از طرفی فیلمای اومده بیرون که میگن این هم مثل ماجرای عراق که میخواستن صدام سرنگون کنن، این هم دروغه، و حتی فیلمایی که من و شما نشون میدن دروغ و ساختنی است. تا چه اندازه؟ چه کسایی درست میگن من نمیدونم، اینقدر دیگه بد شده که واقعا آدم نمیفهمه کی درست میگه، کی خلاف میگه یا کی غلط میگه. ولی یه فیلمی هست اینو نگاه کنید، نمیدونم اینم تصویرش خیلی خوب نیست، ولی چون زیرنویس فارسی داره من ساکت میشم یا براتون میخونم، چون صدا با آلمانی صحبت میکنه ولی زیرنویس فارسی داره. بذارید من براتون این رو باز کنم، در صفحه قرار بدم و برای شما با این صدای داوودی که یک کمی هم به خاطر این مریضی برونشیت خراب شده براتون بخونم. میگه فیلمی که میبینید بخشی از مصاحبه 93 دقیقه تلویزیون اینترنتی 10 FM یا KFM با آقای دکتر اودوالوف کوته در تاریخ 4 دسامبر 2014 می باشد. ایشان 17 سال خبرنگار روزنامه آلمانی FIRD بود. چی بود؟ FRD بود. من تو آلمان هم اینا رو یادم بود، بلد بودم دیگه، حالا نه. مصاحبه به بهانه انتشار کتاب وی به نام خبرنگاران قلم به مزد، همون خبرنگاران مزدور، انجام شده. ترجمه آزاد از نیما میم، تارا و رضا ف، من نمیدونم چه اینا فامیلشون نمیدونن، میترسن. ترجمه کردی گفته های یکی دیگر، شما میترسی؟ بفرما. این هم از این مصاحبه شروع میشه. بله انگفان میگه سال 1986 کارم رو به عنوان خبرنگار برای روزنامه FRD شروع کردم و پس از مدت کوتاهی برای تهیه گزارش به مناطق بحرانی و جنگی فرستاده شدم. اگه اشتباه نکنم سال 1987 به آنگولا فرستاده شدم که جنگ داخلی در جریان بود. این هم اینجا یک پرچم قرمز برای این آقا. آقا تو که خبرنگار هستی، ژورنالیست هستی، اگر اشتباه نکنم چیه؟ کتابتو باز کن ببین چه روزی رفتی. بنده میدونم چه روزی از ایران اومدم، چه روزی رفتم آلمان، چه روزی از آلمان اومدم اینجا، چه روزی این مسخره بازی‌ها چیه، حالا بماند، مهم ایناش نیست.
Krisen und Kriegsgebiete geschickt. 87, glaube ich, gleich Angola, Bürgerkrieg in Afrika, aber zum ersten Mal mitbekommen. Ja. میگه برای اولین بار در سال 1988 متوجه شدم که مسائل آنطور نیست که باید باشه و دازداهر به نظر میاد یا حداقل آنطور که من تصور میکردم نبود. ببینیم چطوری بوده. sein sollte, wie ich mir das vorgestellt hatte, hatte ich gleich 88, Sie haben schon erwähnt, schwere Erkrankung, Giftgas, Irak war, genau, der irakische... بله، اون ازش پرسه عراق، میگه بله، جنگ ایران و عراق از سال 1980 تا جولای 1988 ادامه داشت. Der iranische Krieg dauerte von 1980 bis Juli 1988 und Anfang Juli... باز ادامه میده، من اوائل جولای 88 به بغداد فرستاده شدم و از آنجا به خط مقدم جبهه جنوب. 88 wurde ich nach Bagdad geschickt von dort an eine südirakische Kriegsfront. جالبه، من بعد از 30 سال هنوز آلمانی رو یکم متوجه میشم و پارسال که حدود یه هفته رفته بودم اونجا تلویزیون رو نگاه میکردم، دیدم اگر یه ماهی بمونم ممکنه دوباره برگرده. میدونید که ماجرای زبان، شنا، دوچرخ سواری، اینا میگن چیزاییه که فراموشتون نمیشه، میتونه کند بشه، آهسته بشه، ولی با تمرین دوباره برمیگرده سر جاش. در صورت میگه در آنجا من یکی از معدود شاهدان عینی و تنها بازمانده اروپایی بودم که دیدم عراق تحت نظارت آمریکا نیروهای ایران رو با بمب‌های شیمیایی حاوی گاز خردل آلمانی بمباران کردند. Ich war einer von ganz wenigen Augenzeugen, bin der letzte überlebende Europäer davon noch Augenzeuge, wie unter amerikanischer Aufsicht mit deutschem Giftgas, deutsches Senfgas, wie die Iraker Iraner vergast haben. Nochmal. تکرار میکنم، این نخمال یعنی تکرار میکنم. چندین دهه بعد از پایان جنگ جهانی دوم، عراق با نظارت آمریکایی ها و با بمب های شیمیایی آلمانی که مستقیما تحت عنوان آفتکش از آلمان فرستاده شده بودند، ایرانی ها را بمباران کردند. دوستان، من سال 1984 و 85 در آلمان بودم و در فرودگاه آلمان، فرودگاه فرانکفورت، اینایی رو که این جنگای شیمیایی سوزونده بودشون، پوستاشون و اینها رو می آوردن و آدم دلش کباب می شد که این بند خداها، جوانها، حالا باید بیان برن اینجا بیمارستان و اینها. ولی خیلی جالبه وقتی که می دونید در زمان جنگ تقریبا تمام کشورهای دنیا از جمله فرانسه، از جمله آلمان، از جمله آمریکا با صدام همکاری کردند تا به اصطلاح ایرانو از پا در بیارن، ولی باز بعضی از دوستان قبول نمی کنن و هنوز میگن نخه اینجوری نبوده. حالا خودشون بابا آلمانیه، کتاب نوشته، آمده صحبت میکنه، بلکه در مغز و گوش و چشم این دوستان اثر کنه. Wurden Menschen Jahrzehnte nach dem Ende des Zweiten Weltkrieges mit deutschem offiziell geliefert, zwar als Pestizide deklariert, aber kam direkt aus Deutschland. Mit deutschem Giftgas unter amerikanischer Oberaufsicht haben Iraker Iraner vergast. So, das habe ich fotografiert. میگه که من از این صحنه ها عکس گرفتم، شخصا مقدار زیادی از این گازهای سمی تنفس کردم، بعدها مبتلا به سرطان شدم و زمانی طولانی بیمار بودم که این موضوع بحث امروز ما نیست. Ich habe selbst sehr viel von dem Giftgas abbekommen, habe danach Krebs bekommen, war ewig lang krank, das ist nicht unser Thema hier, aber ich habe از آنجا به بغداد برگشتم و فکر کردم که جهان باید از این مسئله آگاه شود و این خبر همه دنیا را شوکه خواهد کرد. خود من با دیدن تصاویر دلخراش قربانیان و تلفات حملات شیمیایی از نظر روحی در شرایط بسیار بدی بودم. Gedacht, als ich zurückkam von dort nach Bagdad, das muss die Welt erfahren, das wird schockierend, weil ich war selbst psychisch auch schwerst angeschlagen bei den grauenvollen Bildern von vergasten Menschen, die حالا چرا من ساکت میشم، میذارم صحبتای اون آقا رو بشنوید. دوستانی که آلمانی بلدن احیانا اگر اشکالی میبینن تو ترجمه یا زیرنویس، اونها
به اصطلاح بگن و به ما خبر بدن. این کار اینجا رسمه. وقتی که یه زبان دیگه هست ولی زیرنویس داره، اون زیرنویس رو میذارن شما ببینید، اون صدای اونجا رو هم کم میکنن که اونهایی که واردن شاهد باشن. میگه تصورم این بود که این خبر در تمام دنیا مانند بمب صدا خواهد کرد و انعکاسی جهانی خواهد داشت. Ich habe gedacht, das wird eine Riesengeschichte weltweit. Das erste, was ich in Bagdad, dem Sheraton Hotel. میگه هرگز فراموش نخواهم کرد اولین چیزی را که در بغداد در هتل شرایتون دیدم. Werde ich nie vergessen gesehen habe. دیپلمات ها و نمایندگان شرکت های آلمانی، آمریکایی ها و عراقی ها کشتار شیمیایی را جشن گرفته بودند و این منو شوکه و متعجب کرده بود. deutsche Unternehmer, Firmenabgesandte, Firmenvertreter und Amerikaner und Iraker, die die Vergasung gefeiert haben. Das war مجری، منظورتون از جشن گرفته بودن چیه؟ میگه تمام لابی هتل پر بود از آمریکایی‌ها، آلمانی‌ها و عراقی‌هایی که من بعضن از طریق سفارت آلمان می‌شناختم. von Amerikanern, von Irakern, die ich zum Teil über die deutsche Botschaft schon kennengelernt hatte, die haben das gefeiert, dass die اونا از اینکه ایرانی‌ها در جبهه‌های متعدد قادر به جنگ نبودن، آخه حملات شیمیایی در جبهه‌های متعددی انجام گرفته بود، خوشحال بودن و این موفقیت شیمیایی رو جشن گرفته بودن. من فکر کنم تا همینجا بسه. اگه می‌خواین اینو روی فیسبوک ما هم هست برید نگاه کنید، اگرم فیسبوک ندارید ایمیل بفرستید تا یکی دو روز آینده یعنی تا دوشنبه من براتون این رو میفرستم. دلیلی که من اینو نشون میدم اینه که واقعا بعضی وقتا اون چیزی که ما میبینیم، اون چیزی که میشنویم، اون واقعیت یا حقیقت نیست و بستگی داره کجای دنیا ما قرار گرفتیم، اون حکومت چی صلاحش هست بهمون نشون بده، بهمون نشون میده. همین که تلویزیون ایران هر روز اعلام میکرد اینها پیروزن تو 8 سال، رادیوی عراق هم هر روز اعلام میکرد اینها پیروزن، یکی نبود اون وسط بگی پدر سوخته ها، نمیشه که هر دوتاتون پیروز باشید. ولی دوتا حکومت دروغگو، هر دوشون ادعا میکردن مسلمونن، هر دوشون ادعا میکردن برای خدا میجنگن و 1 میلیون کشته و زخمی و مجروح به جا گذاشتن. بمانه این ماجرای جنگی که ضمناً دوستانی که میگفتن آقا این ترامپ خوبه، ترامپ دنبال جنگ نیست، سوریه رو زد، افغانستان رو، mother of all bomb MOAB میگه اصلا اسم بمب هست مادر همه بمب ها، بی خود نیست توی ایران بعضیا به یکی که بد میپیچه جلوشون، یا اون جوکی که مثلا چتر اون یکی ورداشت چترش باز نمیشد میگفتن مادر تو، اینم مادر همه بمب ها که 22 هزار پوند یعنی 10 هزار کیلو، 10 هزار کیلو یادتونه میگه آقا یه بنز 10 تنی آمد، این بنزای باری بهشون میگفتن 10 تن بار، یعنی فکر کنید شما یک کامیونی از هواپیما میفته رو سر مردم، روی اون شهر منفجر میشه. اینا میگن ما اینو انداختیم چون یه تونلی بوده آیسیس اونجا بوده. حالا آیسیس چه تونلی ساخته بوده که اینا یه بمبی به اندازه یک کامیون باید مینداختن، اون قضاوتش به عهده شماست. از طرفی میگن ما اینو انداختیم که هم ایران به ترسه هم کره شمالی به ترسه. من میخوام از این احمقا سوال کنم توی پنتاگون، توی کاخ سفید، بگم آخه پوفیوزا احمقا، شما و جورج بوش و این آخوندا که باور دارید چه بکشید چه کشته بشید به بهشت میرید، از چی اینا میترسن؟ شما یه نفر رو میخوای بترسونی که یه چیزی داشته باشه که از دست بده، اینا براشون مهم نیست، اصلا براشون مهم نیست کیو میخوای بترسونی؟ ولی ملت بدبخت میخوای بترسونی؟ بله خیلی هم خوب کاری کردی ترسوندی. حالا ملت ترسوندی، ملت چیکار میکنن؟ شاید 11 اردیبهشت به دستور آقا رضا پهلوی بیان تو خیابونا انقلاب کنن، میبینیم. امیدواریم تا 11 اردیبهشت زنده باشه. و اما دیگه براتون چی گذاشتم؟ یه عکس اینجا هست. بله روز جمعه است، بالاخره یکی همی هم شوخی و
تفریح و حقیقت و اینها هم بگیم بد نیست. و این عکس رو فرستادن، میدونید که توی تبلیغ ها و اینا وقتی که میخواد بگید کمربند ماشینتون رو ببندید، میگه از عزیزان دلبندتان نگهداری کنید و به وسیله بستن کمربند ایمنی اتومبیل اونها رو سالم به مقصد برسونید. حالا این دوستمون هر کی بوده، خیلی آدم خوش سلیقه و خوش ذوقی بوده، نوشته always buckle up your loved one. buckle up همون یعنی بستن کمربند. و ببینید هندونه رو قشنگ کمربند و گشته جلوش، آش رو یا این قرمه سبزیه به نظرم، این قرمه سبزی رو باز همینجور، نون بربری رو همینجور و دوغ رو همینجور. حالا من اینجا اینو دیدم یه نصیحتتون بکنم دوستان، چیزایی که مثل این آش یا قرمه سبزی هست اینا رو اگه کف ماشین بذارید خیلی بهتره. اگه عقب ماشین توی صندوق عقب، که توی ایران من نمیدونم چرا بهش میگفتن کاپوت، تو اینجا بهش میگن ترانک. ترانک یعنی همون جعبه، اون صندوق عقب که میگن، درسته اینا این صندوقچه های قدیمی هم تو خونه هاشون میگن ترانک. در صورت اگه اونجا بذارید بهتره. خب اگه یه باکس مقوایی هم باشه بذارید بهتره، اگه یه ظرف پلاستیکی باشه بذارید، یا آهنی باشه که اگه این چی میگن لط خورد ریخت تو اون ماشینتون خراب نشه بهتره. در صورت از ماشینتون خوب نگهداری کنید، ممکنه بعدن بخواید بفروشینش به یه دوست ایرانی، پشت سرتون فحش فضیحت نده، بگه این مردی که یا این زنی که توی طویله زندگی میکرده که ماشینش به این کثیفی هست. میدونید میگن خب بریم ایران، دخترای زیبای ایرانی ببینید چه بلایی به سر خودشون میارن. این دوستمون نوشته بود که خانم های ایرانی بدانند با این تغییراتی که در ظاهر خود میدهند دقیقاً همان چهره ای را میسازند که یک پرنستار در غرب میکند. فقط جهت آگاهی خود دانید. پرنستار این کسایی هست که تو فیلم های سکسی بازی میکنن و معمولاً اینها دو سه سال، همچین که همه اینایی که پیداشون کردن ازشون استفاده میکنن و به اصطلاح دست خورده میشن، بعد بازار کارشون بازارشون از رونق میفته، معمولاً معتاد میشن و زندگی خوبی ندارن. شما حالا نگاه نکن که مثلا تک و توکیش موفق شده، حتی به سینما راه پیدا کرده، ولی اکثر اینها زندگی خوبی ندارن. بزرگترینش اون خانمه بود که مال تگزاس بود، مال کجا بود الان یادم رفته، اومد و با یه آقای 80 ساله ازدواج کرد و یه پول خیلی زیادی بهش رسید. بعد که مرد 3-4 نفر آمده بودن میگفتن این بچه‌ای که داره مال منه، برای که اون شب با من بوده. اون میگه این بچه‌ای که داره مال منه، برای که اون شب با من بوده. بالاخره بچه دادنش به یه عکاسی و دلیل اینم که اینا اومده بودن دنبال بچه این بود که ثروت بهشون میرسید. اگر این یه کسی بود که مرده بود بچه هم پول نداشت، به هر کی میگفتن آقا بیا این بچته، میگن نه. و میدونید که میگن پیروزی خیلی پدر داره، 1000 تا پدر داره، ولی شکست یتیمه. خب یه چیز دیگه نشونتون بدم از این که ما همش چیزای بد رو نشون میدیم. و اون روز یه فیلمی بود که میگفت که شما اگر یه پرتقالی رو دو نیم کنی، دو تا نصف، یه نصفشو بذاری تو این شیشه، یه نصفشو بذاری تو این شیشه و روی این با کاغذ که چسبوندی تو شیشه چیزای خوب بنویسی، اون موقع دارید انرژی مثبت میدید. روی این چیزای بد بنویسید، انرژی بد میدید، این یکی کپک میزنه. ما هم گفتیم یک کمی به شما انرژی مثبت بدیم. انرژی مثبت چجوریه؟ بریم سراغ فاتی خانم. بله. یک لحظه گوشی خدمتتون. گوشی چیه؟ چشمی هم دارید شما. سلیکت آل بفرمایید. بله. میبینید شما؟ این خانم یا دختر خانم زیبای ایرانی رو اگه میبینید بگید بله. حالا بشنوید. فقط لبم کن، فتی بی مادرم کن، فتی بی پدرم کن، فتی یه مچه لبم کن.
با همین وسایل کم شاد باشن، خوشحال باشن. باور کنید برای شاد بودن وسیله لازم نیست. و من گفتم این نوه ما تازه شد یه سالش و یاد گرفتم که پسرم براش گرونترین، دخترم براش گرونترین اسباب بازی ها رو میخرن میارن اینجا و این همه رو میندازه اون ور، میاد با یه چیزی که اصلا نه اسباب بازی هست و اینها بازی میکنه. مثلا اون روز آمده بود این جلد اینا که من رو برداشته بود و میزد اینجا، همین که صدا میومد خوشحال بود. یه روز دیگه رفته بود یه پلاستیک خالی که مال مثلا بیسکویت و اینا هست برداشته بود و میزد، چون صدا میداد خوشش میومد. این قطیایی که درش و تش یکش میگیره این دستش، یکش این دستش، اینجوری اینجوری میزنه که من بهش میگم مثل این میمونای بود اسباب بازی میکرد، کوکش میکردن، یه سنج بود دستش اینجوری دنگ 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 میزد. در صورت سعی کنید از همین چیزایی که دارید امروزتون رو خوشحال و شاد باشید، خیلی به فکر فردا نباشید. میگن اونایی که به فکر فردا هستن امروز رو هم خراب میکنن برای فردایی که اطمینانی نیست میاد یا نه. بعد دوباره فردا که میشه امروز، دوباره فرداشون رو به عنوان امروز خراب میکنن برای فردا، یعنی برای پس فردا. اینم از این، اینو نشون دادیم، اونو نشون دادیم. صف ایران، اینو یه دفعه دیگه هم نشون داده بودم ولی به نظر من جالبه. البته این فیلم کمدی هست که تلویزیون ایران ساخته ولی هر کی ساخته به فکرش خوب رسیده و انتقاد جالبی هست. بشنوید ببینید. گوشی سلام آقا. سلام آقا. بله ببینید اینجا اینجا اوکی، بریم کامرای 3 و با شما باشیم. چه بگین صفحه چیه؟ این صف آزمایشیه، هنوز برای مصرف خاصی طراحی نشده. میگم بستگی به مردم داره، استقبال مردم داره. عرضم به خدمت شما باید مسئولین تصمیم بگیرن که این صف چه صفی باشه. پس شما چرا تو صف باشدید؟ ما وایسادیم حمایت بکنیم از این صف. اصلا ما صف رو دوست داریم، میخوایم بگیم آقا این صف خوشمون میاد. اینه که دوست داریم هر چی زودتر راه بیفته. خیلی ممنون. ببخشید شما از این صفی که تشکیل شده راضی هستین؟ سلام عرض می‌کنم، من از این صف راضی هستم، از همه مسئولان راضی هستم، از وزارت مطلب کار راضی هستم که این موزل بیکاری رئیس جنگ که من واقعا رنج می‌بردم. من الان 3-4 ماهه که میام 5-6 صبح تو صفای میسر واقعا با شور و استقبال شما نشاط شادی. خب شما 3 ماه میاد تو صف میستی، تاش چی میشه؟ آخه تاش الان معلوم نیست، تاش ما زیاد به تاش فکر نمی‌کنیم ولی فکر می‌کنم که یا شایعه‌ای هست ما با استقبال ما میگه میگن حالا تاش شاد برسه به مجیدیه. خیلی ممنون. سلام آقا. هدف شما از ایستادن تو این صف چیه؟ خب من میام تو این صف وامیستم با امید یه روزی که برسم اول صف. میدونی همیشه 3-4 صبح میام وامیستم ولی بازم 7-8 نفر جلو رو اصلا نمیشه هر کاری. خب برای چی میخوای نفر اول بشی؟ اینو قلبم گرفته دیگه، برای سربلندی کشور. خیلی ممنون. سلام خانم، نظرتون راجع به این صف چیه؟ خیلی صف خیلی خوبه، خیلی صف خوبیه. آدم با 4 نفر حرف میزنه، با مشکلات مردم آشنا میشه. بعد تازه یکی از دوستای من با شوهرش ازدواج کرد، بچه داشت و طلاق گرفت، همینجوری تو صف بودن. آره خیلی خوب. جا داره اینجا من از مسئولین واقعا تشکر کنم. خسته نباشید. خیلی ممنون. سلام آقا. خسته نباش. سلام. میشه بگین چطور شد که نفر اول شدین توی این صف و بگین که چه احساسی دارین؟ من واقعا احساس شور و شرف و شادی فراوانی دارم، خیلی خوشحالم. مقام اول رو تونستم کسب کنم. دعای مادرم بود، از مادرم هم اینجا تشکر میکنم. مادر تشکر میکنم با دعاش من الان مقام اول کسب کردم. این مقام رو تقدیم میکنم به همه مردم کشورم، امیدوارم در شأنشون باشه و از من حمایت کنن که من بتونم سالها این جایگاه رو حفظ کنم. تشکر. من شبا بودم بودم صبح کلی از خوشی هم زدم خیلی مقام بکردم. خب نشون میده که
همینجوری شعارهای بیخود، چیزهای تکراری که دیگران گفتند و شنیدیم، ما هم تا یه میکروفون بیاد دم دستمون همون کار را انجام میدیم. در هر صورت این ماجرای صحبت و حرفای بیخود همیشه بوده و هست و خواهد بود. و اما ببینم دیگه براتون چیز گفت، یه ویدیویی رو از آمریکایی‌ها گرفتم روی فیسبوک هم گذاشتم راجع به نوروزه و اون نشون میده که بابا مردم آمریکا با دولت آمریکا تفاوت دارن. مردمش همینایی که تو خیابون هستن، تا دو کلمه باشون صحبت میکنی تا متوجه میشن ایرانی هستی، از چلو کباب صحبت میکنن، از مهمون نوازی ایرانی ها، از اینکه یه دوست ایرانی خیلی خوب دارن و از اینکه دوست ایرانیشون پدر شاهه. همه‌شون میگن آقا پدر شاهه، یا پدرش دیگه خیلی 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 خیلی, خیلی پایین بیان وزیر بوده، هیچ کس پدرش راننده نبوده، همه پدرشون وزیر بوده، بزیر بوده، شاه بوده و الی آخر. خب نوروزم براتون یه تیکشو پخش کنم. آها اینم یه خانم ایرانیه که آمریکایی ایرانیه و آمده بوده تو برنامه این آقای جیمی کیمل و راجع به چهارشنبه سوری و عید و اینا صحبت میکنه و جالبه. It's the first day of spring. This is exactly what you should wear on the first day of spring. I know, it's an exciting first day of spring. Is it? It's also the first day of Persian New Year, and I'm half Iranian. And so it's the beginning of like the best holiday ever. I read about this over the weekend. دست توضیح میده که این خانم میگه من هفت ایرانیان هستم، یعنی نصفم ایرانیه و منو یاد تهران میندازه. تهران میدونید که این کمدین خوبی که داریم از همین منطقه، پدرش هم علی آقا، و نمیدونم گفتم شاید خواهر اون باشه و این علی آقا اسم پسرشو گذاشت تهران و تهران کلی جوک راجع به این موضوع ساخت. این هم از این ماجرا. و ببینیم یه عکس دیگه اینجا گذاشتیم. بله این عکس رو هم از استادیوم های ایران فرستادن، یعنی از اونجا عکس گرفتن فرستادن روی فیسبوک به عنوان مسیج. ممنونم از دوستی که اینو برای من فرستاده. نوشته که لیست اشیاء ممنوعه هنگام ورود به استادیوم. اینجا هم رسمه، می‌نویسه مثلا بکپک بزرگ نیارین، نمیدونم وسیله فلان نیارید، وسایل می‌نویسن که اگه کسی گفت آقا من نمی‌دونستم بگه بابا اون اول صف ما نوشتیم. ولی این نوشته که ردیف یک انواع سلاح سرد و گرم، اسلحه، چاقو، شمشیر، سنگ‌نیزه، اشیاء تیز و برنده. دو، انواع اشیاء قابل پرتاب، بطری، عطر، اتکلن، فندک، بروز، فلاکس، چای، سکه خودکار، لیوان شیشه‌ای، بسته سیگار. سه، انواع خوراکی قابل پرتاب و انواع آب میوه ها. بعد نوشته توضیحات ساندویچ های در بسته. و چهار، انواع مواد قابل اشتغال، انواع مواد محترقه، الکل، بنزین، گازوئیل، ترقه های دستساز و شرکتی. توی پرانتز نوشته نارنجک های دستساز و TNT. و پنج، نوشته انواع بنرهای تبلیغاتی، انواع لباس های نامتعارف که نمیدونم اینجا نوشته بنرهای سیاسی، چوب با چوب و میله و پرچم های تبلیغاتی، ورود هر گونه، اینها همه رو نوشته. بعد نوشته که شش، انواع سوت داوری. میخوان سوت نیارن که وقتی یه نفر سوت میزنه بازیکن اون وسط گیج بشه وایس و فلان اینا. و من تا حالا همچین فکری نمیکردم که یه کسی سوت بیاره اونجا سوت بزنه بازیکن ها رو به اصطلاح دوچار اشتباه کنه. اینجا نوشته انواع لیزر هم توی آمریکا هم خیلی جاها ممنوع شده. بله شما میتونید سر کلاس داشته باشید، بندازید روی تابلو، به دانش آموزات نشون بدی به جایی که اون میله های آنتن که قبلا استفاده میکردن و اینها. ولی بعدن یه مشت آدم دیوانه و مریضی میرفتن نزدیک فرودگاه ها، هواپیماهایی که میخواستن بیان بشینن و اینها، اینا رو مینداختن تو چشم خلبان و هم به اصطلاح باعث ممکن بود تصادف و اینها بشه، هم لیزر توی چشم میندازن صدمه میزنه از لحاظ بهداشتی و به اصطلاح به چشم صدمه پزشکی میزنه. و اما هشت، انواع جانوران، پرندگان، گربه، سگ و و و جالبتر از همش که شماره هم نذاشته این پایین تو پرانتز نوشته ورود بانوان به داخل مجموعه ورزشی. چی؟
به ورزشی سامن ممنوع میباشد. لابد این حد بردا من نمیدم این لابد اسم اونجاست، مجموعه ورزشی. در صورت اینم ماجرای ورود خانم ها. و من بارها گفتم مردم هی نگید دولت چنین و چنان. اگر راست میگید به آقایونی که به شوهرتون، به برادرتون، به پدرتون که میره اونجا شما رو نمیبره، به اون بگید بابا تو انسان نیستی. تو اگر انسان بودی مینشستی تو خونه وقتی 100,000 نفر نرن اونجا، 100,000 نفر بلیت نخرن، بعد آخونده میگه حالا بابا بیاین با خانواده هاتون بیاین، اونایی که دوست پسر دوست دخترن نیان. بعدم اون دیگه الان کجا میتونه کنترل کنه؟ اشکال از خود ما هم هست. یه پیامی رو قبلا هم براتون پخش کردم، اینو گوش کنید. این مثل که هر 4 سالی این آقا که اسمش هست دکتر محمود سریع القلم میاد بیرون و این رو دوباره میخونه یا یه نفر دیگه خونده، نمیدونم. در هر صورت البته خود کار ایشون هم اشکال داره و خودش هم تو همین نوار گفته که خود این هم بی اشکال نیست. ولی ببینید، یعنی بشنوید ببینید که چقدر قشنگ این پیام واقعا شر حال من و شماست. بذارید اول اینو من روشن کنم. اینجا هم لوپو بذاریم، این پلیر 5 رو بذاریم براتون پلی کنه. البته پیام مال کسی نیست، ولی خب اینم مثل این که یه پیام برای تلویزیون مردم بوده. گوش کنید. روحانی احمدی نژاد، خاتمی رضا پهلوی، هاشمی رفسنجانی هیچ فرقی ندارد وقتی من عوض نشوم. خاتمی و هاشمی و احمدی نژاد و روحانی و دیگران چه فرقی دارند وقتی ما خودمان مردمان آگاه و درستی نیستیم؟ یک ملت دلال مسلک ناآگاه با آن حماقت آشکار در هنگام رانندگی یا تبخش علنی برای برداشتن یک شیرینی از جعبه تعارفی یا حمله به قضای نظری یا شهوت عجیب برای قرار گرفتن در مقابل دوربین، ریختن زباله در کوچه و خیابان و طبیعت، جا زدن و جلو زدن در صف یا رتبه نخست جستجوی سکس، چرا باید در پی یک زمام داره رویایی باشد؟ من پیشنهاد میکنم ملت 8 سال انتخابات را تعطیل کنند و اجازه بدهند هر کسی که میآید همینجور ادامه دهد، بعد خودشان با حوصله این موارد را تجربه کنند. اینم نسبتاً طولانی است، حتما شنیدید. اگه نشنیدید بگید من براتون بفرستم با ایمیل یا روی فیسبوک. دوستان روی فیسبوک توی قسمت کامنت مسیج یا پیام نفرستید برای هم. بابا یاد بگیریم. شما بدون اینکه دوست منم باشید میتونید توی صفحه شخصی من یا صفحه مردم تیوی برای من پیام بفرستید. ولی یه دوستی دارم میگه آقا شما کامنت های منو پاک میکنی. میگم خب معلومه، یعنی کثیف کردی، من دارم پاک میکنم. چقدر خوبه که خودت کلمه پاک کردن رو استفاده میکنی. آخه دوست عزیز من که امروز دارم راجع به این برنامه صحبت میکنم، راجع به این انتخابات صحبت میکنم، شما بیا راجع به انتخابات یه چیزی بنویس، ما هم رو سرمون نگهش میداریم. تعارف دیگه از کجا بگیریم؟ رو چشمون نگهش میداریم. ولی وقتی میای یه ویدیوی دیگه رو میذاری اونجا، و بارها اینو گفتم، من مینیسم آقا پدرم فوت شده و مراسم ختمش این شنبه است، بعد شما چون آدم دزدی هستی میای اون زیر مینیسی زمنان مادر شما هم قرار ازدواج کنه، مثلا بیاین فلان جا. خب این درست نیست آقا، برو ازدواج ننه تو بنویس رو یه ستون اون ورده. بریم راجع به ازدواج ننه شد. یه عکسی رو از آقای رضا پهلوی یکی از دوستان فرستاده، ببینم این همونه یا یه چیز دیگه است. فکر کنم اینه. بله، بیچاره این رضا پهلوی هم والا آقای افشارها حرف درستی زد. گفت آقا هم خودت پول داری هم طرفدارانت، برید یه ایالتی رو بخرید، یه جایی رو. خیلی الان شهرهای آمریکا بعد از اون 2008 ورشکست شدن و میفروشن، اصلا خود شهره رو با آدماش به شما میفروشن. میگه رضا پهلوی یه جایی گفته بوده که پدرم بر این باور بود که ابتدا به مردم تا حدی آموزش بدهد تا دموکراسی امکان پذیر شود. پس دوستان یعنی چی؟ یعنی دموکراسی نبوده دوره پدر ایشون و پدر بزرگش. تازه پدرش داشته زحمت میکشیده به مردم آموزش میداده تا دموکراسی
به اصطلاح امکان پذیر شود. اونم چه دموکراسی؟ نماینده رو خود پدرش منصوب میکرد، سناتور خود پدرش منصوب میکرد و الی آخر. میگه یکی دیگر از نمونه های دموکراسی محمد رضا پهلوی خائن کودتای ننگین 28 مرداد 1332 و کشتار مخالفین از هر گروه بود که آغاز و تا سال 1357 ادامه داشت. ادامه دموکراسی محمد رضا پهلوی همچنان در رژیم آخوندی ادامه دارد و چنانچه باز ملت فریب رضا پهلوی خائن را بخورند، دموکراسی پهلوی و آخوند ادامه پیدا خواهد کرد. حالا دموکراسی که بابای ایشون می‌خواسته یاد بده از روزنامه باختر امروز نوشته اعضای هر گروه مخالف سلطنت تیرباران میشوند و این سمت چپم عکس دو نفر رو فکر کنم اون بالا حسین فاطمی باشه ولی این پایین نمیدونم، در صورت تیرباران میبینید که بستنش به یه چوب و منتظر به اصطلاح جوخه آتش هستن. روزگار غریبیه، دو پادشاه 57 سال حکومت کردن و ملت چنان از دست اینها ناراحت بودند که به حرفای دروغ یک آخوند رفتن سراغ اون آخوند. امروز دوست خوبمون آمده بود راجع به آقای فرخزاد یه ویدیویی رو گذاشته بود روی فیسبوکش و نوشته بود در اون دوران همه شاد بودیم و فرخزاد چنین و چنان. میگم عزیز من در اون دورانم همه شاد نبودن. چیزی که هست آقای فرخزاد ماکزیمومش میرفت چهارراه مولوی، سراح شاه، چهارراه شاه گزارش تهیه میکرد، نمیرفت نمیدونم نازی آباده، کجاست حلبی آباده، اونجاها گزارش تهیه کنه. من و شما چون نمیدیدیم نمیتونیم بگیم وجود نداشته. و همین آقای فرخزاد که شما دارید میگید که ما هیچ کدوم نمیدونستیم، پدر مادرها که میگفتن این چیه مرده که جلف اینجوری میرقص و فلان، نه نگاه نکنیم. حالا اگه نگاه هم میکردیم که ما نمیدونستیم این آقا دکترا داره، اونم دکترای سیاست یا اقتصاد از آلمان، درسته؟ ولی اینو به خودتون بگید 57 سال دو پادشاه تحصیل کرده ها و دکترای ما رو فقط به عنوان رقاص و خواننده و شومن ارائه میدادن، یک شبه آقای فرخزاد آخوندها که اومدن شد سیاست مدار و ویدیوهاش موجوده که توی انگلستان چگونه صحبت میکرد، توی جاهای دیگه چگونه صحبت میکرد و الی آخر، و بعدم چه بلای سرش آمد و گویا با چاقو تک تکش کردن. دوستان یه جای کار که چه عرض کنم چند هزار جای کار اشکال داشته، یعنی مثل اون وقتا یادتونه که این ماشینا تیوب داشتن توی چرخشون، الان دیگه تیوب شما بخوای پیدا نمیشه، و یه پنچری میکردی یه وصله میزدی، دو تا پنچری، یه مدت میرسید دیگه جای سالم به این تیوب نبود، باید میرفتی یه تیوب جدید میگرفتی. اینم وضعیت ایران اینجوری بوده و ما هرچی گلمون پاره میکنیم میگیم آقا خانم شما خوبیای شاه رو تو تمام تلویزیون‌ها دارید میگید، بیاین اینجا شما اگه طرفدار شاه هستید بگید یه دونه اشکالش چی بود، دو تا اشکالش چی بود تا بفهمیم چرا اینجوری شد. و اما ببینیم این دوستمون چی نوشته. نوشته اوکی بله، درباره ستار و ششم می نوشتن. بذارید من ستار رو بهتون نشون بدم که ششم مهر در همین ویرجینیا، که ویرجینیا ایالت خیلی قشنگ و زیبایی هست و همه خوبی های واشنگتن رو داره، اون شلوغی ها و بدی ها و چیزای کیفری و نمیدونم کریمینال اینا رو نداره. آقای ستار روز شنبه ششم ماه می همین امسال ساعت 9 شب، یعنی ساعت 9:30 شب در چلی بلاسم ضیافت شب نشینی با ستار. بنده هم اونجا خواهم بود، خوشحال میشیم که شما هم اونجا باشید. اگر هم زنگ میزنید بلیط تهیه کنید، خب خیلی لطف میکنید اگه به این دوستان بگید که آگهیشون رو تو تلویزیون مردم دیدید، که اینها هم به اصطلاح آگهیشون رو بیشتر به ما بدن و ما هم بتونیم بازار ایرانی از ایرانی بخر رو رونق بدیم و با هم به اصطلاح به این وسیله کار کنیم. اینم قسمت دومش که شماره تلفن هست 571-242-0226 آقای آرمان شهبازی و حدود
من اینا رو حدود 15-16 سال از سال 2001 میشناسم، خانوادهشون رو، پدرش، خودش، برادرش، خواهرش، و همه هم هنرمندن، هم فرهنگی هستن، هم آدمایی هستن که کارشون رو خوب انجام دادن. تا امروز من شکایتی نشنیدم. اگر شکایتی هست شما میتونید تماس بگیرید، بیاین بگید من فلان روز بلیت خریدم، اینجوری بود، اونجوری بود، ولی مهمونی‌هاشون، برنامه‌هاشون، کنسرت‌هاشون همه مرتب و منظم، و اینها وقتی اینجوری کار میکنن برای خودشون هم خوبه. توی مهمونی‌ها نمیان، یه خانمی اینجا بود، نمیدونم زن فلان هنرپیشه بود، بعد طلاق گرفته و رفته بود شده زن آقای دکتر فلانی، آمده بود برنامه میذاش اینجا، میرفت یه هتلی رو میگرفت، هتل میگفت که بابا ظرفیت اینجا 300 نفره، اینم میگه خب پس منم 300 تا مثلا 10 دلار به شما میدم 3000 دلار. بعد میرفت 3000 تا تیکت چاپ میکرد میفروخت. خب نمیشه بابا 3000 تا 30 دلار میخوای از مردم بگیری بشه 90000 دلار. مردم میمدن اونجا، جا نبود، پلیس و آتش نشانی و اینا میمدن تعطیل میکردن. سه بار که این اتفاق افتاد دیگه مردم میگفتن که پروموتر یا برنامه گذار کیه، تا یکی میگه این خانم دکتر فلانی. خانم دکتر فلانی هم نه که یعنی خودش دکتر بوده، این یعنی شوهرش دکتر بوده، این خانم تا ازدواج کرده بهش میگفتن دکتر فلانی. ولی حالا من نمیدونم اگه یه زنی دکتر باشه، یه آقایی بره شوهرش بشه، به اون آقا هم میگن آقای دکتر؟ عجب، عجب. بله خب بیام یکم جلوتر. امروز چند شنبه است؟ جمعه. فردا میشه شنبه. فردا هفت شب آقای ماز جبرانی در سالن بسیار زیبا و یه جایی که از لحاظ هیستوریک، یعنی مثل، نمیخوام بگم آثار باستانیه، ولی یکی از جاهای دیدنی و مهم آمریکا مخصوصا واشنگتن هست، بیاین. من دیروز یه جایی بودم، اون دوستانی هم که اونجا بودن گفتن ما میایم برای ماز جبرانی، گفتم سعی کنید زودتر بیاین. تو اون سالن اصلی یه برنامه‌ای میذارن خیلی خوب، بعد خود کندی سنتر یه توری بهتون میده، زنگ بزنید یا روی اینترنت چک کنید اون تور رو برید ببینید. بعدم وقتی عصر شنبه هوا به این خوبی شما زودتر بیاین، بالاخره لذت میبرین. The Kennedy Center present a Netflix comedy special taping. میگه که کندی سنتر تقدیم میکنه این برنامه ماز جبرانی رو که نتفلیکس هم میاد و ضبط میکنه و اینها، در دو سانس یا دو شیفت، یکی هفت شب و دیگری 9:30. بعد این برنامه رو ماز جبرانی اسمشو گذاشته ایمیگرانت، مهاجرین، و ماز جبرانی دیگه لازم نیست من ازش تعریف کنم، مخصوصا از موقعی که دیگه جهانی شده و فیلمی هم داره در CBS کانال 9 که به نام سوپریور دونات هست، هفته، هر هفته دوشنبه ها 9 شب. اینم از این. و اما ببرمتون هامبورگ آلمان و با آقای دکتر ایران بومی هم یک سلام علیکی داشته باشیم و این برنامه رو که گذاشتن برای دوستان ایرانی ما هم اینجا پلاک کنیم یا پروموت کنیم. دکتر ایران بومی، من از طریق این خانه کانون به اصطلاح کانون باهاشون آشنا شدم، آمده بودن اینجا، هم خودشون هم دخترشون یک برنامه داشتن و ما اون ویدیو رو برای 10 روز 15 روز پخش کردیم و ایشون میره شهرهای مختلف آلمان از جمله هامبورگ، مثلا روز پنجم ماه می سخنرانی و مشاوره با دکتر ایران بومی، وکیل دادگستری و پژوهشگر اجتماعی. بعد میگه که emotional and legal aspect of divorce، از لحاظ روحی و قانونی این برنامه طلاق و اینها رو صحبت میکنه، براتون فارسی هم نوشته. سخنرانی و گفتمان پیرامون دیالکتیک سنت و مدرنیته در دادگاه های خانواده، چگونه میتوان حق خود را شناخت و چگونه میتوان حق خود را گرفت. به نظر من باید اول حق خود را شناخت تا تونست حق خود را گرفت. صحبت های ایشون، راهنمایی های ایشون کمک خوبی هست. این رو من اینجا نگه داشتم. حسن این فیلم های تلویزیون مردم، برنامه تلویزیون مردم، اینه که سالها
بایگانی داریم میمونه. بایگانی رو شما میتونید هر موقع از شبانه روز نگاه کنید. الان چند ماهی هست فیسبوک هم این امکان رو بهمون داده. توی فیسبوک هم من فقط برنامه زنده رو میذاشتم، بعد از برنامه بر میداشتم، بعد به این نتیجه رسیدم که نه آقا ولش کن، شاید یک کسی بخواد با تلفن دستیش نگاه کنه یا فیسبوک براش راحت تر باشه و اونجا میذاریم. شما میتونید این اطلاعات رو بگیرید. iranbomi@yahoo.com تلفنشون هست 0176 فکر کنم 0176 کد شهرشون هست، در صورت 10-30-36-23 و شروع جلسات هم ساعت 7 شب هست روز پنجم ماه می. قشنگ نوشتن ما بین دو ایستگاه اشتراسبرگر اشتراسه یووان میره اونجا و آلتر تیشویک که بین یکی از این دوتا شما یکیش پیاده میشید یک کنچ قهر قدم میبرن و میرید توی آلمان. میدونید که از لحاظ مترو و اسبان و یوبان و اینها یکی از بهترینه، البته دلیلش هم جنگ جهانی دومه، وقتی زدن داغونش کردن این بار که ساختن درست حسابی ساختن، پس بی خود نیست که بعضی ها میگن خرابی تا به دانجا کاباد میگردن. و اما بریم سراغ مثال ها و ضرب المثل ها. میگه که 1001 مثل فارسی انگلیسی، باید با این خانم سیمین حبیبیان تماس بگیرم بگم اگر از این کتاب ها چیزی باقی مونده بدن به تلویزیون مردم براشون اینجا بفروشیم یا به عنوان کادو به دوستانی که حمایت میکنن. میگه ای من فدای آن که دلش با زبان یکیست، این به آن در، این به آن در. فکر کنم خانم بهیه جیلانی بود امروز روی فیسبوکش نوشته بود که ما فرق کازینو و نمیدونم اینو نفهمیدیم. اب نداره، خارجی ها هم فرق حسینیه و مسجد و اینها رو نفهمیدن. این به اون در، این به اون در. این حرف ها برای فاتی تنبون نمیشه. این دم شیر است، به بازی مگیر. بعضی هم میگن با دم شیر بازی مکن. این دیگ را این چغندر سزاست، این دیگ را این چغندر سزاست. صفحه 50 رو براتون گفتم و این کتاب دارای چند صفحه هست؟ 270ش رو دارم میبینم ولی تا اونجایی که انگلیسی و اینها تا 247. اینا رو براتون روزی یک صفحهش رو میخونم. و اینم قسمت فرهنگی ما. یه آقایی به ما گفت که آقا شما یه قسمتی هم بذار فرهنگی. گفتیم قربان شما که فرهنگی هستی شعر بلدی، بیا بذار. گفت باشه میام در موردش فکر میکنم. رفته که فکر کنم چی بگم. خب 10 دقیقه دیگه شما رو میبرم به پاریس، شهر زیبای پاریس، و از اونجا با خانم دکتر بهیه جیلانی صحبت میکنیم. و به ایشون گفتم که برنامه های ما میدونید که گپی خودمونی است و شما مختاری در هر قسمتی که میخوای صحبت کنی، از شرق تا غرب، از شمال تا جنوب، در سری برنامه های سربی با مردم. دوستان شما هم میتونید مهمون ما باشید، شما هم میتونید برنامه خودتون رو داشته باشید، به شرطی که بلد باشید بابا تو تلویزیون صحبت کردن، بلد باشید تو رادیو صحبت کردن. و نگید چون تو گفتی پس ما میایم. امروز ساعت 4 بعد از ظهر حسن ارشاد باز برنامه 126، به این میگن پشتکار، 126 هفته برنامه گذاشته، برنامه هفته 1 ساعت میشینه برنامه رو ضبط میکنه، مرتب میفرسه، روی فیسبوک هم پیگیری میکنه، روی یوتیوب هم پاسخ میده. اتفاقا یوتیوب یقش رو گرفته بود، دوستان بهایی خیلی موزی و زیرک هستن، شکایت کردن خوی بند خودم از توی ایران تا اینو بخونه و بخواد جواب بده و با اون سرعت اینترنت بعد یه دردسر براش پیش آوردن. تا من تماس گرفتم گفتم آقا این خیلی عادیه، ما روز 2-3 تا برامون میاد. می‌نویسیم که نه، این fair usage، یعنی ما انقدی استفاده کردیم که مستند کنیم، بگیم ببینید اینجا مثلا این ترامپ اینو میگه، ببینید آقای حسن ارشاد اینو میگه، دوستان بهایی اینو میگه، و بعد ما برنامه خودمونه، تولید خودمونه، اونها هم قبول کردن، فعلا داره راه میفته. باز برنامه 126 ایشون درباره بهایی ها. آقای دکتر ایران بومی رو بهتون نشون دادم، ما جبرانی فردا شب بهتون نشون دادم، 6 می بهتون نشون دادم. ببینید چجوری یادداشت میکنم که خودم یادداشت
ما بیشتر چیزامون یاد نداشته. میگم الان فردا یادم میمونه، یادم میره. در اصل منو چه کنم، من اون روزم تو برنامه گفتم، پیام شما رو گرفتم، ممنون متشکرم، لطف شما رو که نامه نوشته بود و $10 هم فرستاده بودید گرفتم و لطفاً تا موقعی که کارت درست نباشه و اینها همونجوری که خودت گفتی کمک نکردیم نکن. من هم شما میدونی هم من میدونم توی آمریکا ما نه به $10 شاه میشیم، شاه گدا، نه فقیر میشیم. اینجا باور کنید بعضی ها ما میریم یه نوشابه میخوریم، مثلا وقتی کار فیلم برداری اینا میکنیم، مثلا میگیم یه آب بطری میده، میگه $3، $10 که میذاری بهش میگی بابا باقیشم برای خودت که یه نفر خوشحال بشه، اونم یه اسپانیشی خوشحال میشه و اینها. البته بعض وقتا هم وقتی این کارو میکنیم بعد که برمیگردیم دومیشو پول نمیگیره، یعنی $3 این، $3 هم اون، $6 اون که نزده به صندوق، اونم تیپ برمیداره. بماند این تا توانی دوستان، دلی به دست آور دل شکستن هنر نمیباشد. بریم سراغ دوستمون از خلیج فارس. میگه علاقه بیش از اندازه به شغل. من نمیدونم، آهان این ویدیو رو شما فرستادی من دیدم و نمیدونم والا این چجوری اصلا امکان داره که اولا این اتاق جراحی رو شما ببینید که از هیچ نظر درست نیست، بعد بند خدا رو خوابوندن کمرای سه، بله، و چه دستگاهایی کردن تو دهنشون، نمیدونم اینها. و جالبتر از همه این پوشش اینها، این کلا توری گذاشته، این یکی دماغش یعنی گرفته جلو دهنش، دماغش نگرفته، این یکی بازه، این یکی هم بازه. از همه اینها که نه دستکش دستشه، نه کلا پوشیده، نه دهنش و دماغش پوشونده، اون کسیه که درست بالای سر این بیچاره، من اول گفتم این بیماره و این چه بیماری داره که این میله رو، حالا من فکر کردم میخوان اندوسکوپی کنن و اینها، کردن توی گلوش. حالا اگه دل دیدنش رو دارید ببینید، چیز خطرناکی نیست، به شادی هم تموم میشه آخرش، ولی ببینید. خلاصه با وسایل مختلف توی دهن این بیچاره، ببخشید، یا الله یا الله، بله، اونم داره حالش بد میشه. ببینید چه آبشاری رو از تو گلوی این کشیدن بیرون. من نمیدونم این مثلا زور رفته آچار خورده چیکار کرده، آخه مثلا دیدیم میخ رفته تو سر یک کسی برای که یه جایی بوده. من خودم یادمه یه شوهرمه داشتم، خدا رحمتش کنه، آقای رستاخیز نجار بود، ما تابستونا بعض وقتا میرفتیم شاگردی ایشون رو میکردیم و این یکی از کارها این بود که اگر ایشون یه میخ میزنه یه جایی که زیرش خالی بود، من باید یه چیزی رو میگرفتم که زیرش پر بشه، چون میخ وقتی زیرش پر باشه قشنگ میاد. یه دفعه از این بازیگوشی حواسمون این ورور بود، یه دفعه دیدیم این داره میزنه، اینو نگرفته بودیم، نگو رو سر ما بود و دیگه میترسیدم. من کلاس مثلا پنجم بودم، 11 سالم بود، میترسیدم جابجا کنم این نشکنه اون کمدی که داره درست کنه و اینا. میخه همینجوری اومد تو سر من، حالا من چه احمقی هستم، خب بگو آقا وایسا بعد اینو بذار. خلاصه اینم داستان بعض وقتا میخ کجاهای آدم میره. یا یادمه بچه بودم باز اون مجله دانشمند بود چی بود توی ایران، عکسای جالبی مینداخت گاگایی، یه عکسی بود یه فولکس واگنی رفته بود رو ریل راه آهن، این ریل بلند شده بود از زیر ماشین آمده بود رفته بود تو شکم خانمش و اینها، که البته اون موقع مثلا میلیون ها دلار اینا پول گرفتن و البته آرزو نکنید اینجوری پولدار بشید. بله، میگه گلوبال وارمینگ. ببینیم این گلوبال وارمینگ آقای مسعود سهیلی برامون فرستاده چیه. میگه ببینید، هی ما داد میزنیم، فریاد میزنیم، میگیم درخت ها رو بیرویه قطع نکنید. ببینید وقتی درخت ها رو قطع میکنید اون وقت صفای اینجوری شد درست میشه. این سگا که معمولا پای درخت و اینها میرن ادرار میکنن و این یک نشونه اینه، به غیر از اینکه خودشون راحت میکنن، اینه که این محل مال منه. و میبینید سگا به ترتیب اون یکی که میره، اون یکی بعدش میاد همونجا ادرار میکنه. هر کی این عکسو گرفته خیلی عکس قشنگیه، گفته این هم نتیجه این که درخت ها رو بی رویه چپ و راست
قطع میکنند و کمبود درختی. البته یه چی بهتون بگم دوستان، با همه این خونه هایی که ساختن، با همه این چوبایی که آتیش میزنن، با همه این درختایی که هر سال به عنوان کریسمس قطع میکنن، تعداد درختای امروز تعدادشون ها بیشتر از درختای 100 سال پیشه، چون قوانینی که گذاشتن شما حتی توی خونت، توی کوچت یه درخت رو نمیتونی بزنی، کات کنی. اگه کجه خطر داره برای خونت، وقتی رفتی اون شهرداری آمد و گفت بله میتونی اینو کوتاه کنی، میگن به این شرط که مثلا 4 تا درخت دیگه یه جایی بکاری، نشون بدی فلان اینها. در صورت در این مورد هم اگه کسی میخواد میتونه صحبت کنه. قبل از برنامه من برنامه کانون آوا بود، تا 1-2 ساعت دیگه روی وبسایت خودشون به صورت بایگانی خواهد آمد. تا هفته آینده هر روز جمعه، هر روز ببخشید تا جمعه آینده هر روز از تلویزیون مردم پخش میشه. و اجازه بدید که چون ساعت 3 بعد از ظهر داره میشه، بریم خدمت خانم دکتر بهیه جیلانی. قرار بود یک جوکی رو براتون بخونم، وقتی برای مینا خانم فرستادم که من این جوک رو امروز میخونم، گفته بود آقا اون دوتای آخریشو نخونی ها، خیلی افتضاحه. و باور کنید بعد که شما گفتی رفتم دوباره خوندم، دیدم ای داد بیداد، اون چیزی که شما گفتی درسته، من نخوندم. حالا به اصطلاح اولیش رو هم نمیتونم پیدا کنم، میذاریم دیگه برای دوشنبه. و ممنون از یکایک شما دوستانی که با ارسال مقاله، عکس، فیلم، آدیو برنامه های ما رو رونق میبخشید. اون رو نشون دادن با بله، ایشون راجع به انتخابات گفتن، بذارید من اینا رو درست کنم، 5 و 6 و 7 نگه داریم، 8 بله. میگن که آقای احمدی نژاد طبق قانون اساسی ایران میتونه با وجودی که 2 دوره رئیس جمهور بوده ولی چون 1 دوره فاصله گرفته، دوباره میتونه ثبت نام کنه و این کار رو هم کرده. و آقای حتی کلینتون هم اینجا بهش میگفتن که بیا، چون قانون آمریکا هم اجازه میده، ولی اینا به قول معروف خودشون رو سنگین رنگین نگه میدارن و میگن اگر ما توی همین 8 سال کاری کردیم برای مردم، بس میریم دنبال کار زندگی که دیگران بیان. ضمن این که میرن دنبال کار زندگیشون برای اینه که بیشتر پول میسازن، به جای اینکه 1 سال وایسن اونجا 400,000 دلار بسازن، تو 2 تا صحبت 2 تا دانشگاه که میرن 2 تا 200,000 دلار 400 تا میسازن. توی جاهای مختلفی که میرن، شرکت‌های مختلفی که سهام خریدن و اینها، اونجا تا آخر اون میخورن و میگردن، حقوقشون هم بجاست. تازه سکیوریت اون گروه محافظ و اینها رو هم دارن، روزگار غریبی است. و اما این دوستمون نوشته که شیوه های شهر بلبک لبنان برای خود زبان مخصوصی ساختن شبیه این فیلم، از آن آنان هر قطعه ای از کلمه را برعکس میگویند، مثلا سربی میشه بی سر، سخن میشه خنسو، گفت میشه تگفت، جملهش میشه بی سر خنسو تگفت. کسی که این سیستم سخنوری را تمرین کرده باشد در میانشان لال و کر است. با تمرین معمولی و یک کد محرمانه میان همه شیران بلبک شده است. خب این میشه مثل همون زبان زرگری، یه قانونی درست میکنن، رعایت میکنن، میرن. ولی هر وقت زبانهای اینجوری سری میاد وسط، بدون این که اون 2 نفری یا اون چند نفری که میخوان صحبت کنن یک کلایی میخوان سر شما بذارن یا یک چیز غیر اخلاقی هست، و الا چه لزومی داره که یک زبانی بسازن که به جای سربی بگه بی سر، بعد شما که میشنوی بی سر رو عوض کنی بشه سربی، خب جونت بالا بیاد بگو سربی، اونم میفهمه سربیه. در صورت و تعجب من اینه که مثلا تلویزیونم آورده اینو نشونده اونجا و صحبت رو بگو ببینم، یه جمله ای رو میگن اونم میگه. و یا کی بوده، تیمور لنگ بوده، میگفتن قرآن رو میتونست از آخر به اول بخونه. حالا اینایی که از اول به آخر خوندن چه تاج به سر خودشون زدن که اون یکی از آخر به اول میخونه، نمیدونم. و اما این فیلم نوشته مادرهود، مادرهود یعنی مادر بودن، اون دنیای
مادر بودن نشون میده. یک پاندا که میدونید این خرسای سفید و سیاهی هستن که چند سال گذشته اینقدر تبلیغ کردن که اینا خیلی معروف شدن، مثلا از همدیگه قرض میگیرن، آمریکا از ژاپن از چین قرض میگیره، سالیانه بهشون پول میده، بعد یه بچه‌ای که گیرشون میاد این بچه رو با یک، اولا خرس به این گندگی چرا بچه به این کوچولویه، دوما یک فیلم و دوربین همیشه زنده نشون میدن و خیلی هم دیگه بیش از حد علاقه به اینها دارن و اینها بماند. این نشون میده که بچه پاندا رو میارن میذارن و اون چجوری میاد دوربرش و اینها و ازش نگهداری میکنه و میخوام به شما نشون بدم. چیز جالبیه، بالاخره نوشته که، یا اینجا بذارید صداش رو هم بستم چون صدایم به اون صورت نداره، select area از اینجا تا بدونجا خیلی راهه، میانه و بفرمایید. احتمالا این زو باغوش دیگه آورده این ماموران گذاشتن اینجا بچه رو، بعد اون در رو باز میکنن، اون میاد سراغ، آها میبینید اون در با برق یا با زنجیر هرچی میکشن بالا، اون میاد تو بچه رو نوازش میکنه و بر میداره و اینها و الی آخر. آدم یک کمی نگرانه، یه دم میگه دندون نگیره بخورتش، ولی نه، این همون حس مادری هست که یه چیزی رو با این وزن، اینا نقل بکنم 670 پوند یعنی 300-400 کیلو وزنشون باشه، ولی باز هم اونجایی که صحبت از مادر بودن میشه دیگه همه معیارها به هم میخوره. روزنامه چینی نوشت که فدراسیون فقیر فوتبال ایران پول انجام یک بازی دوستانه را ندارد. اینم از اون حرف هاست. ما یه وقت میشنمیم که مثلا فوتبالیست ها اینجوری پول میگیرن، داور نه، مربیشون اینجوری پول میگیره و اینها، بعد از این بر میگن پول یه بازی دوستانه رو ندارن. خب یه بازیکنی مثلا اون پول رو کمک کنه، اینجا دیدیم که بابا مثلا چه برنامه هایی میذارن، اینایی که بسکتبالیستن میاد مثلا یه مدرسه درست میکنه کمک میکنه، یا تو اون محلی که بزرگ شده، نمیدونم، امیدوارم از این کارا بیشتر را بیفته توی ایران. و اما دوستمون عکس هایی فرستادن به عنوان عکس های به اصطلاح کمیاب، خیلی هم قشنگ و جالبن، اینا رو هم با هم نگاه کنیم اگر من بتونم این صفحه رو باز کنم. و همیشه دیدن به اصطلاح عکس های قدیمی خب خاطر انگیزه، مخصوصا اگر آدم یادش بیاد، اگر حتی ما اون موقع هم نبودیم و اینها، باز ببینیم که چه خبر بوده، کجا به کجا بوده، نقل کجا بوده. بذارید من براتون اینجوری نشون بدم این رو، براتون 4:3 بله، میگه که شرکت نفت انگلیس و ایران محدود، انگلو ایرانیان اویل کمپانی، و این همون انگلیس و انگلو اینا از اونجا. اینم نشون میده خانم فرح دیبا در حال برش کیک ساخته شده توسط قنادی مینیون در یک مراسم 1348. و اینجا هم میگه که اردوی معلمان نمونه، و اینجا هم شو لباس در باشگاه نفت آبادان، اینجا هم میگه که کارکنان و مدیران شرکت هواپیمایی پن امریکن در مراسم افتتاحیه هتل هیلتون، و اینجا هم میگه فروغ فرخزاد در کنار دوست علی معیری نوه ناصرالدین شاه، اینجا خانم فروغ فرخزاد در حال ساخت فیلم خانه سیاه است 1342. بعد اینجا میگه که مؤسسان کاباره کوچینی و جشن تولد فرزندشان، کاش که اسامیشون رو هم نوشته بود. بعد اینجا میگه شب نشینی
سال نو در باشگاه نفت آبادان با حضور خوانندگان مطرح. این یکی خیلی جالبه دوستان، بدونید که کلیمیا همیشه از لحاظ مالی وضعشون خوب بوده و حالا دیگه مخصوصا دوره شاه و اینام که دیگه نگو و نپرس. ولی نگاه کنید، اولا 4 تا پسر روی یه نیمکت، این وقتا میگفتن چی؟ کت و نیمکت دیگه، درسته؟ نشستن. بعد این چوبا رو نگاه کنید دوستان، این وضع مدرسه بوده تو سال 1340. اونایی که فکر میکنن ماها خیلی پیشرفته بودیم، حتی باید به اروپایی ها میگفتیم که چجوری زندگی کنید و اینها، یه مقداری تأمل کنن. و اما تهران، عمان، اردن، این ماشین داف انگلیسی باری 6 چرخی که وسائل به اصطلاح خانگی ارج رو صادر میکنن به اونجا، صادرات محصولات ارج به عمان، اردن 1341. این هم سرباز فرودگاه قلعه مرغی در حال نوشیدن فانتا. اینجا هم فانتا هست، من بعض وقتا میگیرم به یاد اون فانتای ایران، مثلا اهواز زیاد بود. خب و اما این هم سینما مولن روژ، سروش فعلی 1349. شنیدم توی تهران سینمای خیلی خوب و شیک و جدید باز شده، ولی تا اونجایی که میدونم مثل که شیراز خبری نیست، همونایی هم که هست یکی یکی دارن از به اصطلاح میدون بیرون میرن. و اما وداع گردشگران خارجی در مرز ایران افغانستان خراسان شمالی 1345. این هم نمایشگاه فرهنگ و هنر ایرانی در تهران 1348. و اما اینجا توریست های خارجی در آرامگاه حافظ 1348. سینما، این من نمیدونم ریولی بوده، فقط بحث من اینه که حالا این همه اسم قهد بود، سینما حافظ، سینما سعدی، بله میگذاشته بود سینما دیاموند، همون دایموند خودمون. بابا اگه این کارها رو چی نمیدونم بالا. سینما اینجوری که نوشته، اینجا نوشته سینما ریولی، حالا ریولی هرچی مهم نیست. و اما این جالبه، عکس برای مجلات مد خارجی قهوه خانه‌ای در اصفهان. من نمیفهمم یعنی چی عکس برای مجلات مد خارجی قهوه خانه‌ای در اصفهان، یعنی خارجی ها اومدن اونجا عکس گرفتن برای مجلاتشون، یا این عکس هست که مد خارجی رو آوردن توی به اصطلاح این قهوه خونه که با به اصطلاح فرهنگ ایرانی نشون بدن، اینو من نمیفهمم. حوالی میدان توپخانه 1340، این عکس‌ها به احتمال زیاد رنگی شده، ولی هر کی این کار رو انجام داده خیلی کار قشنگی انجام داده و درست کارش. خب اینجا هم نوشته خیابان لاله‌زار 1343 و خانه تکانی یک خانواده تهرانی 1341 و تبلیغی برای کاروانهای آلومینیومی در برابر کتیبه شاپور اول. این کاروان آلومینیومی همین آروی یا تریلرهایی که اینجا میگن هست، اینجا هم اتفاقا این آلومینیوماش هنوز هست و خیلی هم گرونتر از اون آهنی ها و چوبی ها و اینها هست. و اما صندوق پسنداز بانک ملی 1345، اینم صرف آبگوشت در کنار خیابان در تهران 1334. و اما محمد رضا شاه و ثریا 1334، چهارراه سیروس تهران 1334،
ورودی بازار کفاش های تهران سالش ننوشته که احتمالاً همون دوره ها بوده، سالگرد تولید ژیان. یادتون باشه ژیان و پیکان تولید نبودن، یه صنعت مونتاژی بودن که آورده بودن چیاشون رو اونجا سرهم میکردن و میفروختن به مردم. اولین پمپ بنزین تهران 1334 و برگشتیم به همون اولی نفتکش شرکت نفت ایران و انگلیس. من میبینم اون موقع چه ماشین جالبی داشتن. این ماشینه احتمالاً دوتا چرخ جلوش میپیچیده و اینها، تازه حالا اینا رو اینجا دوباره دارن استفاده میکنن. و این هم ماجرای همون BP بریتیش پترولیوم یا انگلو ایرانیان اویل کمپانی. خب شما هم اگر عکس هایی دارید از قدیم که فقط خودتون دارید و دیگران ندارن، اونها رو روی فیسبوک بذارید یا ارسال کنید برای ما نشون بدیم دیگران هم ببینن. چگونه ترامپ میتواند حکومت ایران را فلج کند؟ آقا دستم به دامنه، شما نمیخواد بگید چگونه میتواند حکومت ایران را فلج کند. این آقای ترامپ الان خودش تا گردن اینجا تو گل، بگم نگم تو پهن و تپاله، گیر کرده. فعلا یکی بیاد خود اینو نجات بده. میگه روزنامه آمریکایی نیویورک پست در گزارشی به موضع جدید واشنگتن نسبت به ایران پرداخته و مینویسد در واشنگتن نوعی اتفاق نظر در مورد به عقب راندن ایران حاصل شده است. توصیه نیویورک پست به دولت آمریکا: دولت ترامپ میتواند برای آزادی برخی از زندانیان عقیدتی در ایران پافشاری کند. سران جنبش سبز باید آزاد شوند. موضوع حقوق بشر ایران را در اولویت دیپلماسی خود قرار دهم. روزنامه آمریکایی نیویورک پست در گزارشی، ببینید دوستان وقتی میگم اینا بد می‌نویسن، نمیدونم من و شما مثلا مغزمون فلجه که از این بالا که میایم پایین سه بار اینا هی باید به ما بگن روزنامه آمریکایی نیویورک پست. ببینید اینجا نوشته روزنامه آمریکایی نیویورک پست، دوباره میاد اینجا می‌نویسه روزنامه آمریکایی نیویورک پست. مگه روزنامه روسی نیویورک پست هم هست؟ یا روزنامه انگلیسی نیویورک پست هم هست؟ این نویسنده ها هنوز همون بچه‌هایی هستن که معلم انشا بهشون گفته باید دو صفحه باشه، نمیدونم یعنی حقیقتاً عادت کردن به مزخرف نوشتن. در هر صورت گفته که در واشنگتن نوع اتفاق نظر گفته و اینها، نیویورک گفته در ادامه نوشته است اگر واشنگتن واقعا خواهان این است که همان کاری را که با اتحاد جماهیر شوروی سابق کرده با ایران نیز انجام دهد، باید اعمال فشار. بابا چه کاری با اتحاد جماهیر کرد؟ تیک تیکش کردن الان توش موندن، چه کار کنن؟ روسیه هم که یکی یکی داره اونا رو پس میگیره و میگه بیان با هم بپیوندیم. و قدرت روسیه الان از لحاظ هم جمعیت، هم به اصطلاح مساحت، هم قدرتش و نفوذش توی دنیا، اینا موندن نمیدونن باهاش چه کار کنن. نمیدونم، در صورت اینا دوست دارن دوستان ما مقاله بنویسن و بفرستن و ما هم از اونا بیکارتر براتون میخونیم. و اما این دوستون برای ما یه چیزی فرستاده، نوشته 10 سال دیگر این غیر قابل بحث میشود و هر کس قبول نکند سرش را دست جلاد داده. باز بد و بیرا بگو به خرها. یه همون دوستیه که حالا این مقاله رو برامون فرستاده، عکسش رو ما تا اونجایی که بتونیم اینجوری به شما نشون میدیم. بله درست شد، خیلی جالبه دوستان. میگه که کشف یک قرآن خطی با 115 سوره در بیابانهای قم. بعد توضیح داده که خبرگزاری فارس چنین و چنان و اینها. این خط یا پاراگراف آخری، فکر کنم یکی از دوستان گفت پاراگراف رو تو ایران بهش تو فارسی باید بگیم قطعه، توی این قطعه آخری نوشته که در آیه 64 به عنوان رهبر مسلمین جهان در در عصر حاضر معرفی شده. اولا میگه توی این قرآن اسم 12 امام اینها آمده، پس این قرآن نیست، این یه چیزی مثل تورات کلمیان که یه کسی برداشته چند تا سوره قرآن رو خودشم نوشته، بعدشم شرایط رو نوشته، چون آخرشم نوشته که حتی گفته که در این زمان امامت
یا رهبری مطلق ولایت آقای سید علی خامنه‌ای در آیه 64 به عنوان رهبر مسلمین جهان در عصر حاضر معرفی شده است و دو بار هم تأکید شده که هیچ مسلمانی بدون تبعیت کامل از فرمان ایشان وارد بهشت نخواهد شد. این دوستمون درست میگه. وقتی اینا اینو تو 10 تا مجلس توی 10 تا برنامه تلویزیونی بگن دیگه دیگران باورشون میشه، چون خیلی از این دروغای تاریخی دروغای مذهبی همین گفتار و تکرار زیاد باعث شده که مردم قبول کنن. یکیش همین یه شنبه داره میاد، عید پاک، یا همین دوستان کلیمی عید پسا میگن. چی میگن؟ اینه که عیسی مسیح مرد رفت بالا، حالا که اومده پایین با خرگوش و تخم مرغ رنگی. و وقتی من میگم چهارشنبه سوری مسخره است، باید از اونجا شروع کنیم بگیم اینم مسخره است، بگیم اون عید کلیمی ها هم که میان خونه نمیدونم چی رو به عنوان خونه ایرانی ها میخورن پوریم اونم مسخره است، و الا هی نگیم نه به این یکی دست نزن، به اون یکی دست نزن. خب این که باز دوباره یه سری دیگه نوبت اون میشه. اگه میخواین خرافات از بین بره، باید وقتی شروع میکنیم هر چیزی میاد سر راهش بگیم و بریم. تو این جشن کلیمی ها یه الاغ کوچولو رو، یه کرخری رو برمیدارن میذارن دور روی شونشون و میچرخونن، جشن میگیرن. میدونید که کلیمی ها یه چیز دیگه هم دارن، مرغ رو میگیرن میزنن به دیوار، مرغ رو بیچاره لتوپار و خونین و مالین میکنن که نمیدونم گناه کرده ایمش از این چیزا. چه فرقی میکنه اگه امروز یه آخوندی بیاد تو تلویزیون به من و شما بگه برای اینکه خونتون برکت پیدا کنه یه کرخری رو بذارید روی دوشتون، جشن بگیرید، شادی کنین. من و شما چقدر تو فیسبوک ها می نویسیم، ولی این شهامت و جرأت رو داریم که درباره دوستان کلیمی هم بنویسیم؟ این شهامت و جرأت رو داریم درباره دوستان مسیحی هم بنویسیم که همین ایام الان توی پرو، توی فیلیپین خودشون رو به صلیب میکشن، میخ میزنن روی صلیب، خودشون رو زنجیر میزنن. اون وقت زنجیرای ایرانی شما میگید اینا نمیدونم احمقن به خودشون میزنن، اینا روی زنجیرهاشون تیغ دارن، هر وقت میزنن هی خودشون رو چاک میزنن. اگر بده همش بده. باید جرأت داشته باشید، شهامت داشته باشید، شجاعت داشته باشید، وایسید بگید همش بده، بگید همه ادیان بدن و اینها مغازه‌ایه که نه جنسی برای خرید فروش دارن، نه وقتی این جنس رو به شما میفروشن بهتون میگه اگه نخواستی بیار بده پس پولشو بهتون میدم. یه برنامه تو تلویزیون آمریکا میدیدم میگه اینی که شما فکر میکنید ما میگیم این جنس رو هر وقت خواستی بیار بده پس، سالها روش مطالعه کردن، دیدن شما یه چیزی رو که میخری میاری تو خونه، اون احساس مالکیت باعث میشه بگی حالا فردا میدم پس، پس فردا میدم پس، بعد اصلا دیگه دلت نمیاد پسش بدی. بعد میگه ثابت شده که هر کی میاد یه چیز 10 دلاری پس میده، یه چیز 15 دلاری میخره میبره. حتی مثالایی هست که میگه مثلا اون شرکت نوردستروم که اصلا لاستیک فروشی نداره، میگه یه نفر یه اومده اونجا، چون جایی رو که باز کرده بودن قبلش لاستیک فروشی بوده، طرف از اونجا لاستیک مثلا برای مخصوص برف خریده بوده، بعد اومده گفته این لاستیک رو پس بگیر. نوردستروم برای اینکه مشتری رو راضی نگه داره میگه ما با وجودی که لاستیک فروشی نداشتیم، تایر ماشین پول 50 دلار اون موقع خیلی بوده، 50 دلار پول به این دادیم که راضی باشه. اون وقت من و شما تو ایران ببین به طرف میگفتی آقا من اینو مثلا برای داداشم میخوام، میتونم ببرم اگه اندازش نبود بیارم بده پس؟ میگه نه آقا با خودش بیا. کدومش درسته؟ نمیدونم. و اما کلیمی ها در عین برکت، در عید برکت، به عقیده این که اینطوری که در داستان یوسف قرآن گویی شده از تورات، عزیز مصر الاغ داشته و او را خیلی عزیز و قربون صدقه می رفته، با بردوش گرفتن ما خران عید برکت را این ملت بهترین خود، این ملت بهترین خدا جشن می گیرن. ببین چجوری ردیف سر همون موقعی که من گفتم این دوستونم اینو فرستاده، یعنی قبلا فرستاده ولی الان بهتون نشون میده. خداییش ببینید اگه این کارو آخوندا میکردن من و شما چی میگفتیم؟ گور پدر همشون کرده، ولی ببینید بفرمایید.
فکر کنم این کرخر اون بالا میگه این نگاه کن بدبخت کرخره میخواد از دست اینا در بره به. گرفتن میگن نه حالا تشریف داشته باش برقص. بله میدونید که آقای رضا پهلوی یه دفعه با سرود ای ایران یه رقصی کرده بود به نام رقص شتری. من پیشنهاد میکنم این دفعه یه کرخری رو با خودش ببره که دوستان کلیمی هم ازش بیشتر خوششون بیاد. و اما the plan for Iraq announced and cautiously میگه بدون اینکه متوجه بشن یا دقت کنن برنامه‌شون رو برای عراق گفتن. اتفاقا در رابطه با حمله به سوریه ترامپ وقتی داشت صحبت میکرد به جای اینکه بگه ما 59 تا موشک زدیم به سوریه گفت که 59 تا موشک زدیم به عراق، که همین خانمه بهش گفت که منظورتون سوریه است، گفت آها آها سوریه. ببینیم این همونه یا چیز دیگه است. یک لحظه امانم بده. بفرمایید. These military strikes. Was that planned? How did that come about that it's happening right then? Because right there you're saying a reminder, here's who the superpower in the world is. You have no idea how many people want to hear the answer to this. I have watched speculation for 3 days now on what that was like. When did you tell us? But I'll tell before you. Before dessert? But I will tell you. Only because you've treated me so good for so long, I have to tell you, right? I was sitting at the table, we had finished dinner, we're now having dessert. And we had the most beautiful piece of chocolate cake that you've ever seen. And President Xi was enjoying it. And I was given the message from the generals that the ships are locked and loaded. What do you do? And we made a determination to do it. So the missiles were on the way. And I said, Mr. President, let me explain something to you. This is during dessert. We've just fired 59 missiles, all of which hit, by the way, unbelievable, from, you know, hundreds of miles away, all of which hit. Amazing. Unmanned. Brilliant. It's so incredible. It's brilliant. It's genius. Our technology, our equipment is better than anybody by a factor of five. I mean, what we have in terms of technology, nobody can even come close to competing. Now, we're going to start getting it because, you know, the military has been cut back and depleted so badly by the past administration and by the war in Iraq, which was another disaster. So what happens is, I said, we've just launched 59 missiles heading to Iraq. Well, you headed to Syria. Yes, heading toward Syria. And I want you to know that. Because I didn't want him to go home. میگه وقتی داشتیم که با رئیس جمهور چین شام میخوردیم بعد بهش گفتم که الان این کشتی ها حاضر هستن و به اصطلاح گرا بستن و میخوان 59 تا چیز بزنن به عراق. بعد اولش وای میسه تعریف میکنه نمیدونید چه چاکلت کیک قشنگی بود، اصلا همچین چیز شما ندیده بود. این مرد دیوونه است. این مثلا میگه افتخارش اینه که این بزرگترین یا بهترین بازیچه های مردونه رو داره، حالا بانزورش ماشین و هلیکوپتر و هواپیما. آقا برو بمیر، 70 سالت شده، به اینجا که رسیدی فقط به این خاطره که یه بابای پولدار داشتی، و الا اگه قرار بود با سختی های زندگی کار میکردی آدم موفقی نبودی. الانم آدم موفقی نیست، دروغ میگه، به مردم میگه من پولدارم، دروغ میگه. میبینید که الان بابت این رئیس جمهوری داره پول میسازه، هی خودش بلند میشه میره جنوب، میره میامی و میاد، هی مهمونای دولتی رو به جایی که تو واشنگتن به اصطلاح ازشون پذیرایی کنه میبره اونجا، و مخارجش توی یک سال، هنوز یک سال که نشده، 90 روز و 100 روز چقدر حد زدن، توی یک سال از 8 سالی که اوباما بوده بیشتر خواهد شد. ولی باز طرفدارانش میگن حالا بهش وقت بده، آقا داره خراب میکنه، بازم بهش وقت بدین. بعدم یادتونه راجع به چین میگفت چین این به اصطلاح واحد یا پول آمریکا رو با یه روش موذیانه داره خراب میکنه. وقتی نشستن با هم دیگه مشروع، این که مشروع هم میگن نمیخوره،
نمیدونم شام خوردن اینا، بعد گفت نه من حرفم پس میگیرم. خب این حرفشو که پس گرفته، حرفای دیگه‌ش هم که پس گرفته، چیزایی هم که گفته انجام میده که تا حالا توش مونده انجام نداده. دل شما به چی خوشه؟ ما حداقل میدونستیم که این چیزایی که داره میگه یا دروغه یا قدرت عمل کردنش نداره. بابا خانم آقا ما یه قدم از شما جلوتریم. شما حال با وایسی بهتون گفتم مثل طرفداران رضا پهلوی، مثل اون آقای محمد رضا که افتخارش این بود که توی یک پرورشگاه بوده، شاه اومده اسمش گذاشته محمد رضا، میگم خب اینی که بچه پسر گیرش نمیاد چرا تو احمق رو بر نداش ببر خونهش، میگه تو آقا پسر تو بشو شاه ایران. در هر صورت این آقا به من فحش میداد. سالها بعد وقتی همه پولاشو داد به رضا پهلوی و خرج این کرد و مریض شد و رفت انگلستان، از اونجا زنگ زد از من عذرخواهی کردن که آقا من از تو عذرخواهی میکنم، جایی که تو 20 سال پیش بودی ما حالا داریم میرسیم. این یاد دکتر هروی به خیر، مصطفی هروی، به اینایی که حالیشون نمیشد میگو عزیز من، پسر من، دختر من، جایی که شما هستی من مثلا 50 سال پیش اینجا بودم، من الان دیگه حوصله ندارم، برو دنبال کارت. در صورت نمیدونم اگه کسی طرفدار ترامپ هست و میخواد صحبت کنه مهمون برنامه من باشه، ولی یادتون باشه دوستان وقتی میایین اینجا باید تحمل همونجوری که ما بهتون وقت میدیم صحبت کنید. بعدم با این حق رو برای خودمون رزرو کردیم که نظر خودمون رو هم بگیم. و اما میگه If Iran is a failed state, why is US so concerned؟ میگه اگر ایران یه حکومتیه که داره از بین میره و اینها، چرا آمریکا اینقدر نگرانه؟ این قسمت رو من بهتون بگم. این دوست ما آقای مرداد که طرفدار مجاهدین هست همیشه من میگه آقا اگه سازمان مجاهدین داره از بین میره، پس چرا این دوستانی که جدا شدن ازش نگرانن؟ چرا جمهوری اسلامی اینقدر تبلیغ میکنه؟ میگم والا من نمیفهمم منظور شما چیه. خب یه مگس خیلی کوچولو هم ممکنه قدرت بزرگی نباشه، ولی شما در خونتونو همه درها رو توری میزنید که یه مگس کوچولو نیاد تو، نکنه این مگس نشسته باشه روی چیزی کثیفی یا میکروب بیاره. حالا این نشون میده که این مگس قدرت داره، این مگس فردا میخواد همه جهان راهنمایی کنه بکن. و اینم هم همینه. در اصل نوشته که If Iran is a failed state, why is US so concerned about Tehran's influence in Mid East؟ چرا آمریکا اینقدر نگرانه به خاطر نفوذ ایران و قدرت ایران در خاور میانه؟ و اما یک آقایی گفته که روحانی نباشد سیاست خارجی تهاجمی می شود. داوود هرمیداس باوند اینو گفته. من ایشون رو نمی شناسم، اگر کسی مایل هست یا می دونه یا مایل هست ویدیویی نوشته ایشون پخش بشه بگه تا ما هم به اصطلاح در تلویزیون مردم این کار رو انجام بدیم. و اما راجع به دامستیک وایلنس، همون سوالی که دوستمون کرده بود که این چی میشه، اون پاکستانی که زنش زده بود، همچین چیزی تو آمریکا دارید و اینها؟ براتون گفتم تو همین منطقه که من هستم که 1,000,000 بود چند سال پیش، الان 1,130,000 نفر زندگی میکنن. گفته هر ماه 250 شکایت، چه خانمه چه آقایه زنگ میزنن و بعضی هاشم به دادگاه و زندان اینها میکشه که چیزای اختلافای خانوادگی دارن. و اما یه سری ویدیو از این خبر، از این انتخابات برای خودم فرستادم که به شما نشون بدم. یکیش اینه که دوستمون سعید فرستاده، بذارید ببینم که میتونم بازش کنم. جالبه این فیسبوک بعضی ویدیوهاشو میشه دانلود کنی، بعضی های دیگه شو نمیشه دانلود کنی. سعید نوشته که ای کاش تمام نامزدهای ریاست جمهوری مثل این آقا حقیقت رو میگفتن. حالا ببینیم این آقا حقیقت رو چی گفته، بشنویم و ببینیم با هم. برای آمدن نیامدیم، میگم من برای سوزی خنده آمدم. چون یارو میلیاردا خرج میکنه، شما دارین یه فیلم تند میدونید، من برای همسری هم باید بهم بخندم. من با چهار ماه ابتدایی صلاحیت این کار ندارم. بچه رو بدیم
اومده خنده کن. من فقط دیده میتوارد نمایزه محیط زیستم در استان کرمانشاه آمدم اینجا شاد صدام به یه جه برسه که چرا ما محیط زیست ما داریم تخریب میکنیم به اسم انسانیت. چرا باید این شاید تلنگری باشه برای ریاست جمهور آینده که آقا روستانشی چرا باید از بین بره، دامداری و دامپروری چرا باید فرهنگش از بین بره. و این وعده من میدم که در جامعه جهان بشریت. دوستان اجازه بدید من از دوستون آقای مهدی ذوالفقاری تشکر کنم. ایشون میگه آقای هرمیداس باوند عضو شورای مرکزی جبهه ملی ایران است. آقای ذوالفقاری یه دفعه هم راجع به آقای برومند که فوت شده بود ما پرسیدیم بابا این جبهه ملی ایران کجاست، کیه، چند تا نماینده داره، شعبه ایرانش که میگه اینایی که خارج هستن ول معطل اصلا چیزی بنویسید. آقای بیژن مهرم وقتی چیزی مینویسه و اینها حقیقت دیگران قبول ندارن. اگر دوست داشته باشید هفته آینده یه روزی درباره این با هم گفت و شنودی داشته باشیم. باز برگردیم بریم به ایران و این آقای کرد کرمانشاهی که میگه من نماینده محیط زیست هستم و میگه من 4 کلاس بیشتر سواد ندارم، بشنویم با هم. نماینده های دیگه هم هستن که برنامه ها همه خنده و جوک هست و این خنده ها از اون خنده هاست. گفت خنده ی تلخ من از گریه غم‌انگیزتر است، کارم از گریه گذشته است، از آن میخندم. بفرمایید. هیچ گونه مشکل بیکاری نداریم، بلکه فرهنگ کار نداریم. ما میگین از کجا اومدید؟ از کرمانشاه آمدید. تحصیلات چهارم ابتدایی، تحصیلات امروزی واقعا زمان شاه عباس صفوی کاروانسرا درست میکردن، امروز دانشگاه درست میکردن. هدفتون از سفرم چیه؟ هدفم از این گفتم من برای نیامدم من صلاحیت ریاست جمهوری ندارم، نم تحصیل برای این که هدف پیام من برسانم که من نماینده محیط زیستم انجمن حمایت از حیوانات در استان کرمانشاه. چرا ما هنوز حقوق حیوانات را رعایت نکردیم؟ چطور این مخواهیم حقوق بشری را رعایت بکنیم؟ عدالت اجتماعی یعنی گذاشتن هر چیزی به جای خودش، نه بیشتر نه کمتر. این همه دولتی که من از حقوق حیوانات محیط زیست دارم حمایت کنم. هیچ گونه برنامه‌ای برای حمایت از حقوق حیوانات برنامه‌اش اینه که ما فرهنگ روستانشی اینا چرا مثلا داره الان دامپروری تو استان ما از بین رفته واقعا. برنامه‌اش اینه این زیاده خواهی و این لذت طلبی و جاه طلبی و غرور منیت و این فداشم و اینا همه شکل گرفته، بشریت تمام محیط زیست از بین برده. یعنی با هر حیوانی بشریت هم مقایسه بکنی تاوینی برای اون حیوان. بسیار جالب. میگه در زمان شاه عباس صفوی کاروان سرا درست میکردن، امروز دانشگاه. منظورش به دانشگاه های آزاده. خب اینم همون دوستانی که مثلا من اگر 4 کلاس اون موقع سواد داشتم میگم بابا 4 کلاس سواد اون موقع یعنی الان مثل دکترای فلان. هر کسی میخواد فقط به خودش اعتبار بده. ممنونم باز از آقای ذوالفقاری عزیز که قبول کردن هفته آینده با ما باشن و درباره جبهه ملی صحبت کنیم. جبهه ملی خب پیدایشش اون زمانی که به اصطلاح شروع شد و اینها بر این اساس بود که یه جبهه درست کنن که من نگم آقا این یکی چپه اون یکی راسته، همه بتونن بیان توی اون باشن و این اتفاق هم افتاد. ولی بعدش با امتحانایی که پس داده مخصوصا دوره آقای بختیار، اون اشکالایی که پیش اومده، به هم دیگه نارو زدن، کلک زدن، بعدم الان 38 سال این چه جبهه‌ایه که هیچ پلنی هیچ برنامه‌ای نداره و نمیدونم آیا تونسته جوانا رو هم جذب کنه یا نه، جای بسی پرسش و سوال است. براتون هفته آینده بیشتر از این نماینده ها میذارم اگه فرصتی بشه و آقای هوشنگ امیراحمدی بتونن از ایران صحبت کنن با ایشون هم صحبت میکنیم که ببینیم امسال امیدی دارن یا بازن تو اون مراحل بعدی ایشون رو پس خواهند زد. از اینکه با تلویزیون مردم بودید ممنون و متشکرم. لطف کنید تلویزیون مردم برنامه سربی با مردم رو به دیگران معرفی کنید، از فیسبوک ما دیدن کنید، به زودی هم اپ مردم تیوی روی تلفناتون میتونید بذارید، هم روی تلفن‌های اندروید و مردم تیوی و مردم ریپورت.com فعالتر میشن.
و این رو مدیون یکی از دوستان هستیم از سوئد که باشون یک مصاحبه هم انجام خواهیم داد و بهترین ها رو براتون آرزو می‌کنم. آخر هفته خوبی داشته باشید. روز روزگار بر شما عزیزان خوش.